فرمود شب نیمه شعبان خدا قسم خورده به خودش که درخواست کننده سائل دعا کننده ای رو از در خانهش ناامید بر نگردد. الله یرد سائلا عن بابه، مادامی که خلاف نخواد. یه وقتی کسی گناه میخواد، معصیت میخواد، جهنم میخواد، آتش، اون دعا مستجاب نمیشه. شب نیمه شعبان مثل شبای قدره، غسل داره، نماز داره، دعا داره، ذکر داره، عبادت داره، احیا. متاسفانه احیا نیمه شعبان جا نیفته. بعد از شب قدر مهمترین شب هاست، احیایش سفارش شده و افضل اعمالش هم اونایی که بتونن یا از راه دور زیارت قبر ابا عبدالله الحسین علیه السلام. شب نیمه شعبان شب انس با خداست. دعای کمیل، اصل ورود دعای کمیل شب نیمه شعبان.